این دم که نصیب ماست همدم باشیم، صاحب به همین نشاط عالم باشیم. در نیم نفس جدا شدن آسان است، با هم که رسیده ایم با هم باشیم. السلام علیکم بینندگان عزیز و ارجمند. این ساعت دیدار که نصیب ما و شماست، تمنا میکنیم که همدم و هم نفس همدیگر باشیم. سعادت جاودانه زندگی نصیبتان. مهمان برنامه امروزه ما هستند علاچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان، هنرپیشه تئاتر و کینو، همچنین هنرپیشه تئاتر استودیوی کانو و دانو، کارگردان تئاتر خلقی شهر استرافشان کریم جان غفورов استقبال میگیریم. اگر مویم همیشه قبیله به زندگی میکردیم شما من نمیفروختی دا؟ نه عزیزم، من تو نمیفروختم، من تو هم تو تحفه میکردم. غفورов کریم 6 نوامبر سال 1958 در شهر باستانی استرافشان به دنیا آمده است. او از سال 1966 تا سال 1976 در دبستان رقم 12 دهه روگون تحصیل کرده است. سال 1976 به دانشکده دولتی صنعتی تاجیکستان به نام میرزا ترسونزاده داخل شده. آن را سال 1980 با موفقیت ختم کرده است. سپس سال 1981 به صف قواهای مسلحه وطن پیوسته. بعد ادای خدمت سال 1982 به حیث کارگردان و دیرکتور تئاتر خلقی شهر استرافشان فعالیتش را آغاز کرده است. بعداً از سال 2003 تا سال 2010 همچون هنرمند تئاتر استودیوی خندین کمون کار کرده است. از سال 2010 تا این دم کارگردان تئاتر خلقی استرافشان می باشد. اکتور تئاتر و کینو، همچنین تئاتر استودیوی کانو و دانوست. کریم غفورов در فیلم‌های سرگذشت‌های نوروزی آه محبت محبت، ساحل مراد، پری از پسی کوی قاف، آب از کجا می آید، کلین پاشا 1 و کلین پاشا 2، وای داد، سوپر تاکسی نقش‌های مرکزی را آفریده است. نمایشنامه‌های زرپیچک، زنها به پیش، قلاب، رهگم زده، بیشرفان به قلم او تعلق دارند. او همچنین زیاده از 50 صحنه‌چه هجوی نوشته است. اویله‌دار، صاحب 5 فرزند و 17 نبیره است. ساعت دیدار نزدیک است، تو تصور نتوانی کرد. بینندگان عزیز و ارجمند، این لحظه برنامه ساعت دیدار پیشنهاد شماست و طوری که گفتیم مهمان برنامه ما هستند علاچی فرهنگ تاجیکستان کریم جان غفورov. بار دیگر خوش آمدید به محفل ما و تشکر که دعوت ما را قبول کردید و مهمان برنامه امروزه ما شدید و گمان میکنم که این ساعت
ما و شما خوش و گوارا خواهد گذشت. رحمت. پیش از همه minnetdar هستم که مرا امروز به اینجا دعوت کردید. ما همراه همکارمان، همراه فرزند و آن جوان و آن هنرمندانی که صنعت تئاتری را دوست می‌دارند و همراه من همیشه در صحنه هستند یک جای آمدیم. من از نام همه‌شان به مردم شریف ولایت سوخت سلام صمیمی اهل فرهنگ را می‌رسانم. بگذار همه‌شان سربلند باشند، خانه‌شان آباد باشد و چخیلی که ما حجنگاران می‌خواهیم همیشه خندیده گردند. سلامت باشید. سلامت باشید. رحمت. خب نخست می‌خواستیم دانیم که امروز کریم جان غفورов با چه کار و بار اندرمان هستند، با چه کارهای ایجادی مشغول هستید؟ من همچون کارگردان تئاتر خلقی شهر استراوشن امروزها با نوشتن صحنه‌های حجبی بخشیده به 23 فوریه و 8 مارت مشغول هستم برای در صحنه ماندن نمایشنامه‌هایی که امروز من بسیار وقت کوشش میکنم خودم نویسم و نمایشنامه به نزدیکی با نام بیشرفان بود درباره امروز که یکی از داغ‌های روی شده است آدم روایی. در همین موضوع پیس یک پردگی نوشتم همراه هنرمندان تئاتر خلقی همین را به صحنه گذاشتیم و آماده هستیم که برای مردم نمایش دهیم. حاضر در همین باره کار کرده ایستادیم. خب سلامت باشید. خب درباره حیات ایجادیات شما یک برنامه هم تهیه کرده بودیم و آن زمان با اون دبستانی که اولین سبق در آنجا گرفته بودید مهمان هم شده بودیم و این لحظه میخواستیم انا همون خاطره های بچگیتون رو ورق گردان کنید تا چه اندازه دوران بچگی شما خنده بر لب گذشته است. در حقیقت این دور بچگی دور کودکی بهترین دور بوده است برای اونکه بغیر از بازی دیگر یگان چه فکر نمی کنید. امروزه با این تشویش‌های بسیاری زندگی نیست. برای همین ما همراه دوستان نزدیکی که همون وقت در یک محله کلان شدیم صالح، عظیم جان و جوانانی که امروز باز همون دوره کودکی به خاطر میبیاریم یک جای در معرکه‌هایش صحبت میکنیم یونس، محمدی، بعید با همونا یک هر یک اون وقتا خیلی که تلویزیون بسیار نبود سالهای نو که تلویزیون نو پیدا شده است یکی در کوچه ها فیلم می آوردن در کوچه ها آورده فیلم می ماندن همین کوچه میشتیم یک دیواری که سفید بود دیواری اداری سوخاز گوییم همونجا به کلخاز می ماندن ما همون کوچه به شیشته کرپچه پرفته یا که بالی زمین بشته کینو می دیدیم فیلم می دیدیم و همین که یگان تا ماشین بسیار کم بودن یکی یک تا ماشین گذرده همون بارتش وای به خلال میرسوند که وای که چنگ میکرد که ما تماشا میکردیم همون فیلمو روز دیگرش الکی همون بچهای رفیقا جمع میشدیم یگان لحظهش بازی میکردیم خودمون وای قهرمانی همون فیلم نشون میدادیم یگان خیلی شوخی میکردیم از همون دور همین مهر صنعت مهر اکتیوری دل به ماندگی بود است بعد از ختم مکتبم و دانشگاه صنعت رفته همین ساحه رئیسیاری ختم کرده و تا حالی کار کرده ایستادم. از همون دوران بچگی در خاطر دارید بار اول کی به صحنه هنر برآمدید؟ ما همراه بچه‌ها خیلی بعضی لحظه‌های بازی می‌کردیم این همونجا به کوچه بود لیکن وقتی که بار اول من برآمدم در صحنه در وقت دانشجویی هم سرکردگی در انستیتوت یعنی همچون هنرمند در دانشکده سر کردید آغاز کردید همون نیکولای فیلیپویچ شربینا بودن معلمم استادم از روسیه آمده بودن همون آدم صحنه هایی که میموندن و یا با ما سفارش میدادن همون چیزا رو در همون کورس یکم سر کردگی بودم همین چیزا یعنی در دانشگاه واقعا میخواستم دانم که بعدی ختم مکتب خیلی که اینجا گفتید در دانشکده صنعت داخل شدید و فکر میکنم از اینجا هم خاطره های نیک و ماندگار دارید و همچنین دانستن میخواستم که در این دانشکده از مکتب کدام استادان هنر گذشتید؟ در دانشکده با ما درس میگفتند استاد مخصوص شایف
عمر علیویچ، نیکولای فیلیپویچ، بعد معلمایی که از دیگر ساحه وای میگن معلم تاریخ اربابوف بودند، شریپوف و یک چند هنرمندانی که همون وقتا در تئاتر ها کار میکردند با ما آمده سبق میآموختند. از همون هنرمندایی که امروز بعضیاشون نیستند، بعضیاشون هستند، ما بسیار سبق‌های تئاتری آموختیم. در کوچه ها وقتی که میگشتیم با ما سفارش میدادند که وقتی که کوچه به برآمدی به همه چیز اعتبار ده، بسیار زیرک باش که مشاهده کار باش. همین چیزی که در کوچه میبینی پگاه تو برای صحنه به برآمدن یا یگان نقش آفریدن لازم میشود. انا همین خیلی سبق‌های معلمایی که چخیل که گفتن میآموختیم. خب یگان لحظه عجایب دوره دانشجوییتان رو به خاطر آورده میتوانید؟ ها البته. وقتی که ما بچه که قشلاق بودیم همین کوچه ها به چخیل که بازی کرده میگشتیم، خرسواری میکردیم، درخت‌ها به یگان سیب دوزی میبرامدیم، یگان کار میکردیم و همین درس حرکتی صحنوی که وقتی مخصوص شوی مشوی صحنه به میبستن که وقتی درسای حرکت‌های صحنه‌ای با اول من به سفارش میدادن که همین بچه قشلاق اگر همین اودی همین کار برآمده تاند، بعد دیگرها به سفارش میدادن که اجرا کنیدن، همون بالای میز پریدن یا یگان چیز زده شکستن یا یگان خیلی کارهایی که همین در فیلم لازم میشد، در نمایشنامه لازم میشد، همون آدم میگفتن من همون اجرا میکردم، بعد دیگرها اجرا میکرد. و صحنه اولین که یکم بار من صحنه به برآمدم همون در صحنه دانشگاه، همین یک تا سخن گفته نتونسته، بسیار همین شرم زیر میکرد که من حتی گپ زدن نمیتونستم. و همون معلم شرم ندار گفته از همین چیز من بیرون برآوردن. بعد یک چند حرکت بعد همون چیز اجرا کرده بودم در خاطرم نغز است. و شوخی‌هایی که در پخته میکردیم یک دوره عجایب بود. همراه همکورسا اون شوخی‌هایی که ما میکردیم با دیگر گروه ها هم پسند می آمد و همیشه کوشش میکردن که همراه ما باشند که از همین خنده های شوخی های ما یگان چی بهره گیرند. خب سلامت باشید. این لحظه حج اعلام میکنیم و کدام صحنه چرا برای ما نمایش میدهید؟ ما اینجا من که هم آموزگاری صنف اکتیاری مکتب صنعت شهری استراوشن هستم. یک 9 نفر شاگرد دارم. امروز یکی از این پیشتر یک چند تاشون ختم کردن، با دانشکده صنعت هم رفتن، در دیگر ساحه هم کار کرده هستند. لیکن اینجا من حاضر همراه 2 شاگردم که یکی عبدالله جان ترسونوف و دیگر کبانوف رمان هست. میخواستم امونا یک تا لحظه حج و با ما پیشکش کنم. مرحبا. تماشا میکنیم. اکا جان السلام علیکم، نازش شما درست شما؟ و علیکم السلام. هونی لطفالله گجابه؟ أنا لطفالله. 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 كان يبغوني قابيتان. أسيق نغلطوني تبه. لطفالله كفتي دا؟ لطفالله. این هوني حبيب الله. وياش هوني عبد الله. لطفالله كفتي دا؟ بيت أساسي بيت. لطفالله. اینجا خونی ما کنی مام تیدن من لطفالله نمیشناسم اکو فریبگار بارش گرفته تا خونه چه برده دادمه. ساعت دیدار نزدیک است، تو تصور نتوانی کرد. تشکری زیاد، سلامت باشید و ما صحبتمان را ادامه میدهیم. خب شما بعد انجام تحصیل در دانشکده به صف قواهای مسلح پیوستید، یعنی که به وطن مادر خدمت کردید. عادتا شما بر این همین صاحب استعدادها هنگام همین خدمت هم همون کسب خودشون باز ادامه میدهند، اساسا فارغ از خدمت. خب برای من خیلی عجیب است که خدمت شما چگونه سپری شده است و اونجا هم شما دیگران را خوشحال میکردید. البته
من وقتی که 6 ماه اوچپکه میگوین ساحی و راننده تانک شده در چلیابینسک، اون وقت اتحادیه شوروی بود، در چلیابینسک خدمت کردم. بعد همراهی همون هم خدمتام هم موقع فرستادن گرمانیا بود، گرمانیا دموکراتی، و اونجا رفتیم. من که بعد از ختم دانشگاه بودم 1.5 سال باید خدمت میکردم و همراهی من رفتگی و همش باید 2 سال خدمت میکرد. و من با آمده گفتن که تو 1.5 سال خدمت میکنی و نیم سال این رفیقات بر وقتتر میبروی. برای همین اول و یگان جو من قبول نکرد، یگان تا راتب اما یگان جایی خدمت به قبول نکردن که تو بر وقت میبروی، برای تو یک تومن جان نمیابیم گفته. بعد هم یک روز زمان در جای خواب میشتم، همه پگروز خدمت رو میبرفتم، من میشتم اونجا یک آدمی بیکار برین. یک اسکر آمده گفت که شما وای جغزاده است، کاپیتان یفاروف، انا وای دریژوری پولک بود است. مایلش گفتم، رفتم وای گفت که امون کاپیتان که تو اینستیتوت صنعت خواندگی بودی، تو باید موزیکانت شوی اینجا. با همه موزیکانتا که مثال افسرها بودن، ما باید دو سالدات همونجا به اسکر باید وای میشدیم، نوازنده میشدیم. بعد اول من گفتم آخه من موزیکان نوازندگی نمیتونم، یگون چی نواخته نمیتونم. گفتم که وای گرفت و یک مایمه خیلی چی وای کرد. یعنی قابلیت شنوایی شما رو من فهمیدنی شد. همین من از نو تکرار کردم که گفت که تو به قابلیت شنوایی هست، توی نوازنده میگیریم. همین قریب 1 سال همون نوازندگی بعد در آمده گشتم، لیکن یگان اسباب نواخته نتونستم. آنوای من تریلکه دادن نمیتونستم، قطعی هم موزیک و نوازنده و همراه شده. برابنی مایده دادن نتونستم، برابنی کلان دادم. سانی بایم هر دوم یک تا پاک میزنی بوده. یکی یک عجایبیش همین که از خاطرم نمیبرد، من که آدمی مایده بودم و برابن کلان بود، همراه هم یک تا اندره گفته که وای برابنی مایده می نواخت و من برابنی کلان. بیگاهی رزوات کراول میگفتن، همین میگفتن که کراولای چغزنانده کن پلاست به من همین پیش میبرامدم، برابر میزدم و مایده میزد، تمام عسکرها تماشا به میبرامدن، خودی که برابر خودش آمده ایستاده است. و اینا شما میگفتن روسا که بود برابر سام ایدیوت خدا. من عقفو خیل کرد، بعد راه هم دیده زده میرفتم. خیلی عجایبه همین خیلی بسیار بود که اونجا بود. هر بار یک شوخی، لیکن همین قریب 9 ماه من همون قوتی همونا با گشتم، نتونستم لیکن من نوازنده بودم. یعنی که در کجایی که نباشید همین لحظه های خوشگوار خیلی زیاده بود. خب سپس شما باز به زادگاهتان برگشتید همین طور؟ ها، به زادگاه برگشتم. بعد که خانه‌دار شدیم، عائله دار شدیم، من دیگر اول پیش از عسکری رفتن من همچون کارگردان تئاتری نو به نام شکر برهانوف تعیین کردگی بودن. یکی اونجا با یک 6 ماه کار کردم. بعد از عسکری به که رفتم، بعد از عسکری دیگه هم زادگاه هم شهر سراوشنبه ماندم و در تئاتر خالقی فعالیت 2 سال در دیگر ساحه‌اش کار کردم و فرهنگ مدیر افتا کلوب بودم، راهبری بدهی خانه فرهنگ رقم 3 بودم، عزیزبای دیرکتوری تئاتر بودن. همون وقت به احسامی صحنه‌هایی که من بازی میکردم به من دوام 2 سال به احسامی چیزا باخبر شده، قابلیتی من حساب گرفته، تئاتر خلقی به همچون کارگردان دعوت کردن. یعنی که تو اونجایی که ما میدونیم شما 20 سال در همین تئاتر فعالیت بودید. خب در این باره چی میگویید؟ اونجا کیها بودند؟ با کیها فعالیت بردید؟ از سال 84 وقتی که من یکم نمایشنامه‌ای که ماندم به صحنه، این ایشانی ایلانتی عبدالسلام عطابایف بود. در استراحشن آن وقتا مسئله زنهای در نقش‌ها دعوت کردن بسیار وزبین بود، مشکل بود. لیکن یک تا دختره که صنف 8 میخواند و همان وقت مفتون همین کاری صنعت تئاتری بود، سعادت خان شریف و من امروز در همینجا هستن، صنف 8 بود که وای آمده میخواست که در تئاتر رقص کند، نقش آفرد. انا همین بسیار کمیکی کلان کردگی بود که من یکمین نمایشم به انا همین دخترک همچون رول و یک نقش اساسی بازی کردگی بود. تا امروز همراه شما فعالیت تا امروز همراه ما در بسیار نمایشنامه ها، در بسیار
кино филмҳо бисёр нақшҳои ҷолиб офарида аст. Барои ман яке аз актрисаҳои беҳтарин дар кадом ҳолат набошад аз ухтаи нақши худаш ба дараҷаи даркорӣ мебарояд. он ҷо будан ҳолеам ҳамашон ҳастанд, ҳамроҳи мо кор мекунанд. қаюм бойқӯзиев, умеда сатторова мана дар инҷо, мӯминҷон ҷабборов, шаҳзод ғафуров, фарзанди хурди ман. اونجا با همچون اشتراکچی تئاتر که از بیرون می آمدن برای نقش آفریدن. حالا یکی از کارگرای فرهنگ هم هستن، اکا برادبای جمعیف، اکا گدایبای عبداللهیف. لیکن یکی اکتیاروی فعال ما که امروز در نفقه هستند، اکا محکم میگویم دادایف، بسیار فعال بودند، به ما کمک هم میکردن. خودشون یک راننده، لیکن همین نقش می آفریدن که گویا که هنرمندی کسبی باشند. یعنی هوسکاران شامل این تئاتر هستند. تئاتر خلقی اساسا با هوسکاران کار میکند. خواننده‌های مکتب بسیار می آمدند که من یگان نقش آفرم. همه خیلی. من همین سال 1968 از یک محفل دراموی تئاتر خلقی شهری استراوشن پیدا شده است. مرحمت توشیوا، سعیده توشیوا اولین زن‌هایی که صحنه را برآمد کردگی، هنر نقش آفریدگی در نمایشنامه‌های ظفر، سیاه سوار، همین چیزهای تا ماهان آمده ماندگی، لیکن بسیار با موفقیت برآمدگی همین چیزها. برای همینم آوازه تئاتر خلقی شهری استراوشن تا حال کم نشده است. ساعت دیدار نزدیک است، تو تصور نتوانی کرد. با اندیشه خود شما کی تماشابین شما رو همچون حجم نگار شناخت؟ سالهای 85 86 95 تا دوامی 10 سال ما همون در شهر استراوشن در تئاتر خلقی هم یک استودی خودمون بود، یک استودی که خودمون صحنه‌های حجمی می‌نویسیم، خودمون پیشکش تماشابینان می‌کردیم. در اونجا شامل بودن سعادت شریف و امیده ستارова، قیومجان بایقوزیف. اساسا ما 4 نفر بودیم که صحنه‌های حجمی می‌آفریدیم با همینا. یکی وقتی که ما فقط در خود شهر استراوشن نمایش میدادیم، خیلی در دهه‌ها و در مکتب‌هایی که در همونجا بود در همونجا نمایش میدادیم، لیکن از شهر استراوشن بیرون برآمدگی نبودیم. وقتی که فتح‌الله عبداللهیف همسابق من، همکورس من، همچون کانادانا که مشهور بود و همون سالهای 98 97 به استراوشن آمد. با یک کارش همونجا آمد و بعد همراه من همونجا ماند. قریب 1 سال که در همونجا و همراه ما کار کرد، ایجاد کرد. انا همون بعد همین دایره و ما هنری ماهانه دستگیری کرد و ما گروه کانادانایی که و نصرالدین همراهش بود و در دوشنبه ماندگی بود، فتح‌الله اینجا آمد و کانا شد و ما دانا. واقعا میخواستم در این باره از شما پرسان شوم که یعنی که چگونه انا همین گروه تأسیس یافت؟ شما در استراوشن بودید و فتح‌الله عبداللهیف در دوشنبه، یعنی که اون کس با چی سبب ها با استراوشن آمدن؟ اکنون راستی که همون وقت وضعیت به فکرم سال وضعیت‌تر بود. این کدام سال ها بود؟ سالهای 97 98. ما که همسبق همکورس هستیم و میدونید که من در استراوشن برای همینم نزد من آمد. قریب 1 سال 1.5 سال همراه کار کردیم. همین تئاتر استودی کانو دانایی که در دوشنبه مشهور بود و آمد و در همینجا تشکیل کرد در استراوشن. یعنی من دانا شدم و کانوی همون پیشتر ماند. و همین صحنه ها ما وسیع‌تر کردیم، موضوعش وسیع کردیم، تا ولایت می آمدگی شدیم. در اینجا کنسرت های حجوی می ماندیم. بعد همین 2001 یا 2002 سال بود که ما در اینجا در تئاتر کمال خوجندی آمده یک کنسرت حجوی کانادانا ماندیم. من میرزا عمر اینا آدمم با خبر همون سال‌ها همراه ما بودن، یک جای کار میکردیم و باز گروه ها ما وسیع‌تر شد. این سعادت، امیده از
استراوشن می آمدن، در اینجا هنرمندای تئاتر کمالی خوجندی همراه می شدن. یک برنامه مکمل کلان کانادانو از نو برپا شد، ساختیم همونه. بعد در ولایت در بسیار ناحیه‌های شهر و ناحیه‌های ولایت با همین گروه کانادانا و کنسرت‌های هنری می رفتیم. انا بعد در همین جا که وایس پیدا شد سال 2002 یک موافق سپارش همون وقت رئیس ولایت یک فیلم به نوار گرفتن که در آنجا همه خودمون شامل بودیم در همون فیلم. بعد از همون رئیس ولایت ما را دعوت کردن، من مقیم جان عبدالفتاحیف، فتحالله، بعد غیرت همراقلوف، 4 نفر نزد خودشان جیغ زدند و گفتند که من یک نیت دارم که در همین ولایت سوخت یک تا تئاتر استودی حجوی تشکیل کنیم، تئاتر ساتیر یومور. همه خیلی گفتن که شما ستومای باید همین تئاتر باشید. ما از همون آغاز شد در مرکز ولایت تئاتر استودی خندین کمان تشکیل کردند و بعد منم فتحالله هم به همون تئاتر استودی خندین کمان شامل شدیم. جام بای بابا جان، السلام علیکم. بیایید خدمت. این جام فایده نکرد بچم، حالی هم گوش غمی چه بچم، همیشه تا روز گوش بودار کرد بچم، فایده نکرد بچم. گوش کنید بابا جان، شما گوشتون مبادا کلید کتی کافتگیتون نمی؟ چی کتی؟ کلید کتی میگم. نه بچم آخی نه. مبادا که دانی گوگردم استفاده نبرده برای گوش کوی. نه. مبادا در وقتی خوابتون ندیره هایتون یگونتش خلچوب کتی کافتگی نمی گوشتون. چی کتی؟ خلچوب کتی. نه آخی بچم چی میگویی؟ گوش کنید. باید چی؟ مبادا شپرگ می، پشه می در آمده خانه کرگیش نمی؟ چیز بچم؟ مبادا میگم پشه می، شپرگ می در این گوشتون با خانه کرگی نمی؟ ای بچم گوشی من تو در شپرگ خانه می؟ نه اکو بابا جان همین شپرکو پشه هم بعض وقت جای گرم کفته در این گوش به خانه میکنن. اینش فایده نکرد ویش فایده نکرد. خودش گوشتون چکل خم میتید. بچم گوش شب تا روز جرینگ میکند. خودی آواز تلفن باری بچم. آواز تلفن باری؟ خودش گوش کنید بابا جان. شما چند به در آمدید؟ من نه 5 کم سرد بچم. 5 کم سرد؟ گوش کنید بابا جان، این شما دردی گوش نه، شما با از وای دنیا زنگ میزنن. ساعت دیدار نزدیک است، تو تصور نتوانی کرد. اینجا که همکاری شما از همین استودیو تئاتر استودی خندین کمان، استاد هنرپیشه شایسته تاجیکستان میرزا عمر میرزا احمدов حضور دارند. من میخواستم در بابت همکاری هایتان با کریم جان غفورов چند سخن گفته باشید. پیش از همه شکر دیدار در این ساعت دیدار. حضور اگر فکر کنم با کریم جان غفورov از سال 1978 شناس هستیم. این بینیتی قریب نیم عصر می شود و باز شکر که امروز همه نفقه باری شدیم. این کس در شعبه کارگردانی ما تحصیل میکردیم، در شعبه اختیاری البته در همون جا با هم دوست شدیم، اونس گرفتیم و این دوستی ما و این همکاری ما تا حال دوام دارد شکرانه. راست گپ حاضر در خصوصی دسته کانا و دانا و کردند که این سرچشمه کانا و دانا در دوشنبه بود. بعد با کدام سبب ها البته به فکرم وضعیت جنگ شهروندی بود، اکای فتلا به اینجا آمدند. من چخیل که این کس گفتن من و هم هنرپیشه تئاتر منصورایا خواجه و شامل این گروه شدیم. باور کنید وقتی که حاضر یادآور شدن که در تئاتر کمالی خوجندی اولین مراتب نمایش دادیم، این قدر مخلصان زیاد آمده بودند که قریب دروازه تئاتر رو شکرند و بسیار خوب هم پذیرفتند.
بعدا این نمایشنامه اگر در دو بست باید که دو بست نمایش داده میشد، موافق خواهش تماشاگران اگر خطا نکنم یک چند روز دوام کرد که در همان زمان مردم تشنه همین گونه بله نمایشنامه ها بله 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 بسیار خوش قبول کردند. و راستی گپ در خصوص تئاتر استودیوی خندین کمان گفتند، اینها رفتند من کار با آمدم، در آنجا همکاری نکردید. یعنی همکاری شما در تئاتر استودیوی کانو و دانو ابتدا گرفته است؟ در همونجا ابتدا یافت و البته هر یک برنامه های اینها رو تماشا میکردم، به وجه می آمدم. در حقیقت یک گروهی بسیار هم کسبی شیرینکاران بودند که نه تنها هواداران سنتی حجم ولایت، تمام جمهوری هر یک برنامه های خندین کمان را خوش استقبال می نمودند. و باز وقتی که در نزد شعبه فرهنگ شهر گلستان همراه استاد فتح‌الله عبدالله باز این گروه تأسیس شد و خوشبختانه من سپاسگزار هستم مرا به این گروه دعوت نمودند و یک چند در برنامه های حجی همکاری کردیم. سلامت باشید. همچون انسان، همچون یک نفر دوست چگونه بهاگذاری میکنید با دوستتون، رفیقتون؟ چگونه انسان هستند؟ پیش از همه کریم جانکان نهایت یک شخص خاکسار زمینی هستند. شخصی هستند که کمیک خود را دریغ نمیدارند. اینو بینید که به همین قد و قامت و جثه‌شان نگاه نکرده، این کس هم کارگردان، هم هنرمند، هم سیناری نویس، هم درام نویس هستند. قلمی برا دارند و این دوستی ما چقدر که گفتم قریب نیم عصر دوام میکند. خدا کند که باز این دوستی ما، باز این همکاری ما باز نیم عصر دیگر ادامه کند. و البته ما بسیار رابطی دوستی داریم، عائلوی داریم و در خرسندی توی‌های فرزندان اینها شادی شریک بودیم. البته به یک چیر هنر کم هست میگن سهم این کس در رشد و نموی فرهنگ استرابشنی باستانی به خصوص ولایتی سوخت و اگر جمهوری گویم خطا نمی کنم. هستند هنرمندانی که همین چهره اشان را دیدید اگر طبع آدم بالیده می گردد و کریم جانکان نیز از چنین هنرمندان هستند. من نمیدانم من اینقدر راستی گپ نوشیدنشان ندیدم و اینقدر رغبت هم ندارند، اینقدر مست را عالی جناب میکنن که آدم گمان میکند که اینا یک دو شیشه نوشیده بود. سنتی خداداد به این کس خدا داده است. من میخوام که همیشه همین طور جوان باشن، همین خیلی زنده دل باشن، نه تنها فرزندی والدین خود، فرزندی ملتی خود باشند. در آینده به این کس سرسبزی، سربلندی، خانه آبادی، قله‌های از این هم بلندی هنر را تمنا میکنم. سلامت باشید. یک جان سپاس. خب این لحظه فرصتی تماشای باز یک صحنه دیگر فرا رسیده است. کدام از آنها را تماشا میکنیم؟ صحنه هایی که ما امروز همراه فرزندم طیب شهزاد نمایش میتیم، این بچه شوم نام دارد. حاضر ما میدونیم که قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تربیت فرزند است که امروز یک برای تربیت کردن فرزند، تربیت کردن هر یک نسل نورس، هر یک پدر و مادر، جامعه بسیار جوابگر است. برای ما یک لحظه حاضر به شما پیشکش میکنیم که درباره یک بچه‌ای که گبناگری که امروز مثال در جمعیت همه خیلی یافت میشن، همون نمایش دادن میخوایم. فقط از قفای این بچه گپ شنوی. توکه من از قفای این گپ میشنوم، توکه گپ میشنوم. این همسایه میبیاد میگه بچه تا نمیخونداریم، اینش میبیاد میگه هم بچه تا گپ زن این کار نکند، وای کار نکند. 10 بار میگم یک گپ نکن. که جا میگشته باشد. شهزاد؟ ای شهزاد؟ کنی اینجا بیا تو؟ نه. برای چی نه؟ اینجا بیا. شما میزنید. یه شوخی کنید زدن در کار دیا. ای توکه من اقفای تو گپ میشنوم.
توکه من اقفای تو گم میشونم برای چی ما آینه های مکتب همیشه زده شکستی آینه نشکستیم چومچو قزانم فتم که چومچو پشتی آینه بوده است ای همون چومچو ندیدی میگی جا اشتگیشه آوای راهبری مکتب آمد که آینه های مکتب نو کرد تیفته و من از کجا میابم میقدر پوله تو با من چند بار گفتم که شوخی نکن بیا ترتیبی نکن آوای خری با اوی خلیله برای چه خاله کرده بدنش یاره کردی خاله کنی سکورسش تیز میشد دیا ای تو خاله کنم چی سکورسی منم تیز میشه یه سکورسا تیز داشته رو اوای 5 تا پیشکی اوچی قمریه برای چی دوزیدی ها 5 تا پیشکی اوچی قمریه برای چی دوزیدی کی گفت 5 تا یک تا اوچیش دوزیدم 4 بچهش خودش از خفاش اومد ای نخود که آدم آمده پیشک دوزد تو عقل هست می نمی وای مرغی انا وای اوچی مونیسه برای چی رژیم کرد کشتی رژیم کرد تخمش برو رفتم که تخمش را برو آمد و خودی مرغ فرد کرد مرد وای چی وای زواد می هر یک رژیم کرد که به تخمش برو آمدن میگرد تخمشو مرغشو کشتم با کشتی برای چی خروزش دهنش سوپر کلی کردی ای بی خودی خروز سحر که قا گره خور رفتن نمیموند اوای وظیفهش تو با این گردن قوسای از خواب بیدار کند اره وای دخترچه برای چی گریاندی اره وای دخترچه مایدی همین قدر دخترچه برای چی گریاندی نگریاندیم یا با جواشکه تا خویم گفتم نیگفت تو عقلت نمیرسد میجیواشکی کسا خویدن ممکن نه کسل میشی شما جواشکی بوام میخوید کو اوای بوا دنی خودی هیچکی به شکایت نمیکند اوای دختری خودت کلامه برای چی گپ پرتافتی ای به خودش اول خودش لاخ گفت لاخ گفتن که در رو لاخ شدی می گویا که من حاضر لاخ پگه کلان شوم زور میشم گو من نه شما یه لاخ گفت چی؟ دادت لاخ گفت من لاخ گفت؟ ولی اپوشتی تو من لاخ هم شدم می که اینجا پیش بدارم من نشانته و کی من لاخ میگفت ساعتی دیدار نزدیک است تو تصور نتوانی کرد ما صحبتمان را با شما ادامه میدهیم میخواستم در بابت آن فیلم نامه هایی که شما در آنها نقش ها آفریده اید و آنها خیلی زیاد هم هستند در یک فیلم نامه تلویزیونی استحصال خود تلویزیون ولایت سوخت ما با شما همکاری هم کرده ایم آن قصه نوبهار نام داشت و میخواهم در بابت همین پهلوی فعالیتتون برای من نقل کنید در حقیقت از اولین ها ما را به فیلم ها دعوت کردند همین تلویزیون ولایت سوخت بود که قصه نوبهار سرگذشت های نوروزی بعد از همین بسیار رئیسیارها کارگردانها به فیلم هایشان دعوت کردند یک وقتی که در خندین کمان کار میکردیم یک نمایشنامه یک مقیم جان عبدالفتاحی یک فیلم را به نوار گرفت با نام آخ محبت در آنجا من بسیار یک نقش عجیب داشتم برات بازی میکردم برات یک آدم دهقانی که همین اپی زندگی خودش آورد یک تا سگ دارد و سگش گاب میزد همون قطعی سگ بعضی وقت گاب میزدیم هم هر دام همین خیلی از همونجا بعد تاجیک فیلم یک فیلمی که گرفتم فیلم بهرام سیف‌الدینوف پری از پس کوه قاف چند وقت در دهه ویشه ناحیه عینی بودیم در همونجا و فیلم به نوار گرفته شد اونجا هنرمندان بسیار نمایان تاجیکستان نورالله عبداللهیف گلسره عبداللهیف دلبر عمرو فتحالله عبداللهیف جنبه خان سراجوف و یک چند دیگر هنرمندانی که از دوشنبه دعوت شده بودند همراه آنها قریب یک ماه در همونجا به نوار گرفته شدند امروز بسیار با تلویزیون بسیارتر می رود مردم می بینند و با استودیوهای شخصی که در ولایت سوخت است با فرخ یارمتوف کار کردیم کینوی وایداد فیلم وایداد را به نوار گرفت منم در اونجا نقش بازی کردم با بچه هایی که گروه هجوی تاجیک شو داشتن با فیلم کلیم پاشا یک و دو به نوار گرفته شد در آنجا هم من شامل بودم یکی از نقش‌های اساسی را بازی میکردم
آخران فیلمی که به همین سال 2024 به نوار گرفته شد ملودراما برای همه خیلی یک چیزی سبکک فیلم سوپر تاکسی بهرام ولیев کارگردانش دعوت کردن در همونجا نقش آفریدم و یک چند فیلم هایی که نقشم آفریدیم در اونجا راست گپ خودم حالی تماشا نکردم نامشم چی بود نمیدونم کوچه میبینم میپرسن که ماشین اره گرفتیمی ماشین اره گرفتم من کی ماشین من راه مونده بودم من گرفتم بعد میگفت که یک زنی که کلان آمده اکتفت گرفته پرتافت کو ماشین یاری تجربه راه ته گفته و خاطرم با آمد که یک اپیزود یک فیلم گرفته بودن تا حالی نامش یادم به نیکی و کدام فیلم اونجا تیمور سلطانی راهبر حاضر سرویسیوری تئاتر همین جوانان هست بعد یک فیلم دیگر گرفتیم با واسطه تلویزیون همون در دهه قاطمه همونجا به چند روز رفته گرفتیم اونجا به خر سوار می شدیم با خر نوار گرفتگی ولی رسمش همین بین رسما با هست قریب یک 12-13 فیلم به نقش آفریدم بسیارش قریب یک ماه با 2 ماه با همش افر برفته ایستاده است. دادا شما یه بچه بیا میشناسید نه؟ شیری نداشت نزد شما مهمون آوردم مهمون؟ مرحمت گفتم داره السلام علیکم سلام علیکم دادا جون چی؟ دادا جون شما نیستی؟ کدام دادا؟ من یک تا بچه دارم من رئیس جان مانند کردم عذر هیچ گم نه آدم با آدم مانند است هیچ گم نه مرحمت خوش آمدین خدمت شینه مرحمت ساعتی دیدار نزدیک است تو تصور نتوانی کرد. با اندیشه شما رو چی بیشتر موفق‌تر کرد؟ فیلمنامه ها و یا اینکه نمایشنامه هایی که در صحنه ها اجرا میکردیم؟ البته نمایشنامه هایی که در صحنه اجرا میکردیم صحنه های هجوی تئاتر استودیوی کانا و دانا خندین کمان در همین 2 استودیویی که یک چند سال کار کردیم فعالیت کردیم هر دو همین استودیوها مرا با تماشاگران معرفی کردن بعد دوامش امروز در فیلم ها رفته ایستاده است. خب شما خیلی که اینجا قید کردن در برابر نقش آفریدن خود همون متن صحنه ها حتی نمایشنامه ها رو خیلی که گفتید ایجاد میکنید و اون موضوع ها رو شما بیشتر از کجا میگیرید؟ البته فکر میکنم شاید از زندگی همه روزه ما. البته زندگی خودش یک مکتب است برای که بعضی وقت میبینید یک حالت ناگوار میبینید یک حالت میبینید که مردم با چیکار مست شده یا چیکار کرده ایستادن راهبه میگردید بسیار واقعه ها روی میدهد همینا اساس میشد برای آفریدن یگان صحنه هجوی یا یگان نمایشنامه برای همون بسیارتر ما به حیات امروزه و تکیه میکنیم من همین درباره تربیت فرزندم وقتی که مثال همون قانون برآمد درباره ما تروریسم اکستریمیسم البته ما همچون هنرمند وظیفه‌دار هستیم که درباره همه یگان چی نمایش کنیم برای مردم به حساب پیشکش کنیم که مردم بینن که چی کمبودی هایی که امروز شده ایستاده است چی ناروایی ها هست چی واقعه های میشد که مردم به یگان کارهای نادرست دست میزنند از کارهای نادرست و همین چیزایی البته ما هنرمندا وظیفه‌دار هستیم که البته با یک بانوی قلم به یک چیز بیاریم و به یک درام کنیم فاجعه سازیم و مردم به نمایش دیم مسئله چخیل که گفتم نمایشنامه انا این زهر پیچک یک وقتا همین خیلی وای شد بین مردم که بسیار نشمندا بسیار شدند انا همین چیز ما رو وادار کرد که در همین موضوع یک تا چیز نوشته پیشکش تماشابینان کنیم مثلا با یک موضوع پیدا شده ماند که مثلا زوراوری در عائله از طرف مرد چخیل بعضی زنها مثلا در عائله مثلا زوراوری وای کرده میشه بعد مثلا هم برای همین چیزا یک دنیا با امید یک نمایشنامه نوشتم البته نوشتن من با قوه‌ای که خودی تئاتر خلقی دارد به همون تکیه میکردیم که امروز ما یک تا زن داشتیم یا که 2 تا زن
намоишномае ки аз берун мегирем вай агар занҳо бисёр бошад вай мо саҳна монда наметонем. барои ҳамин қуввати иштирокчиёи ҳамин театри халқи Истаравшана ҳисоба гирифта ман ба ҳамун мувофиқ ба ҳамун мавзӯи мувофиқ он чизе ки аз дастам меомад ҳамон менавиштам худ эҷод мекардем. ташаккур. дар барномаи имрӯзаи мо яке аз фарзандони шумо ки идомадиҳандаи касбу кори шумо ҳастанд ҳузур доранд ва то ҷое ки медонем ин касам хатмкардаи донишкадаи санъат мебошанд ва ин интихоби худашон буд ё ин ки пешниҳоди шумо? ман рости гап шукри худо 5 фарзанд дорам, 4 писару 1 духтар. амин чизи ман рости гап вақте ки ман актёрӣ мекардам, дар саҳнаҳо мебаромдам, бо воситаи телевизион нишон медодан, ба ҳар кас маъқул намешуд. аку занҳои деҳа бисёриё занам барафта мегуфтанд ки шавҳарата дидим фалончи кити бозӣ кардост, вай кати бозӣ кардост, ту раш намекуними, гап намезаними. гуфта ҳамин хел одамоям буданд ки мисол зана кам алов мемонданд. баъзе вақт дар хона ҳамин ташвишҳо пайдо мешуд ки шумо ин хел гуфтем. ман мегуфтам ҷанҷол мекардам ки охир ҳамин гапи мардум ба чӣ бовар мекунӣ. лекин баъзи бачаҳоам акун то он дараҷаи ин касби манам мисол мумкин маъқул намекарданд. яке ягона фарзанди хурдие ки буд, ман вақте ки синфҳои 9-10 буд, аллакай ҳамин чиза ман ҳис мекардам ки ҳастам, камтар истеъдод ҳаст. баъд ҳамин хел вақте ки мактаба тамом карданӣ шуд, наздик омад, ман пурсидам ки ҳамин хел ман ният дорам, мегӯям ки мероси падар хоҳӣ, касби падар омӯз кута. ҳамин чизои пешниҳод кардам, хеле одам қабул кард. яки ба ҳар ҳол ин чизо ба ҳавасашам буд, барои ягона фарзандам ки ҳамин асбаи касби ман рафт. хуб аз худашон пурсон мешавем. марҳамат чӣ мегӯед дар ин бобат? ман аз хурдиам аз кӯдакам бисёр шавқ доштам. ҳар бор ки падарам медидам дар саҳна ё ки дар телевизион, бисёр бо ҳавас нигоҳ мекардам ки ҳар як нафаре ки медидам бовам мегуфтанд ки падарат табин чӣ хеле нақши хуб офридан. ман орзу мекардам ки мисли падар бошам ва имрӯз касби падара гирифтам. хушбахтона ҳамроҳи падар имрӯз дар саҳна нақш офрида истодам. имрӯз худи шумо маҳз дар ҳамин театри халқӣ фаъолият мебаред ё дар ягон муассисаҳои фарҳангӣ ҳам фаъолият доред? не, имрӯз ман дар театри халқи шаҳри Истаравшан кору фаъолият мебарам. чӣ нақшаву ниятҳо боз доред шумо? ман дар оянда нақшҳои бисёр дорам ки мехоҳам ки мисли падар шинохта бошам дар Тоҷикистон ва ҳама маро шиносанд. бисёр орзу дорам ки мисли падар бошам. мо низ таманно мекунем ки ба чунин нияту орзуҳои некатон расида бошед. ногуфта намонад, шаҳзод баъд аз хатми донишгоҳ як 2 сол қариб 2 сол 3 сол дар театри Камори Хуҷандӣ дар ҳаминҷо фаъолият бурданд. мо соати дидорро идома медиҳем ва чанд бахши дигар дорем. бахши аввали мо шарҳи расмҳо аст. аз эҷодиёти шумо, аз фаъолияти пурсамари шумо мо чанд расмҳоро интихоб кардем ва ин лаҳза мехоҳем пешниҳоди шумо кунем ва онҳоро шумо бояд бароямон шарҳ диҳед дар куҷо кай ин расмҳо бардошта шудаанд. марҳамат, аз коргардон хоҳиш мекунем он расмҳоро бароямон намоиш диҳад. марҳамат. расми аввал. ин расм дар консерти Гуласал Пӯлотова ҳамроҳи Гулбоҳор мо якта лаҳза бозӣ кардагӣ будем аз ҳамун консерти Гуласал Пӯлотова. соли гузашта бификрам ё аниқаш ёдам ба не ё соли 23 буд. хуб, расми дигар. дар ин расм дар кадом ҳолат қарор доред? дар ҳоли бисёр муташанничу, лекин дар хотир надорам аз кадом саҳна бошад. ба фикрам саҳнаи таваллудхона. шояд ҳама хеле боло ба ки нигоҳ кардосем таваллудхона дуюм этаж. хуб, расми дигар. ина барои баннерҳо ба афиша кардан махсус рафта расм гирифтагӣ будем. суратхони Темуриён. барои яъне ки эълони барномаи консертӣ. хуб, расми дигар. ана ҳаминҷа анамо филми аввалине ки гуфтам ех муҳаббат о анамо ҷома кити телпа кити содӣ ман барот ман.
اینجا در کنسرت غلامجان میردادویف کدام صحنه رو اجرا میکنه؟ کدام یک سرودی که پیشنهاد کردگی بود اون به ما یک کلیپ بوین کردگی بودیم به طریق کلیپ همون در سرودش بازی میکردیم با یوسف کمپی راضی نشد می چی بود راست گپ نمیدونم. خب رسم نوبتی این رسم خیلی عجیب. انا همین رسم از جنجالی بین زن و شوهر یک صحنه داشتیم که همین گلبهار که از جوسش فقط من به خیلی میزنم پچق میکنم میگفت من فعلا آمده گلیش خفه کردم که من اتو زور کتا. خب رسم نوبتی انا اینجا خیلی خوشحال می نمایید. اینجا هم همون صورتخوانی تیموریان ما برای یک اعلان های کنسرت رسم گرفتگی ما. عارفه خان غفورова در یک نمایشنامه که مرا پدر و مادر مجبور میکردن که زنگیر کلینا بازی کردگی بودن عارفه من میگفتم که نه من این که اینا نمیگیرم برای که وای تو مول میگفتم دیو خیلی مول. خب رسم دیگر این لحظه از فیلمی پری از پس کوه قاف در دهه ویشبی ناحیه عینی کدام نقش رو اجرا میکنید؟ من اونجا یک کارگری عادی بودم یک آدمی عادی که مثال هر یک کسی که دو کس جمع شده گپ زند افسر گوشکره هم ایستادم و با فکرای خودم میگفتم ساعت دیدار نزدیک است تو تصور نتوانی کرد. برنامه رو ادامه میدهیم و این لحظه چند نفر از دانشجویان کالج صنعتی به نام صادرخان حافظی شهر خوجند در برنامه ما حضور دارند و میخواهند با شما سوال و جواب کنند یعنی پرسش های دارند. مرحبا. سلامی درودی به پایان استاد عزیز در ساعت دیدار از دیدار شما خیلی شاد هستم. من نیز مخلص شما هستم از صنعت شما باخبر هستم. استاد به من میگفتید که از این کسب شما که انتخاب کردید کیها ناراضی بودن کی راضی بودن و از این کسبی که شما انتخاب کردید راضی هستید؟ البته من خودم راضی لیکن خیلی که نو گفتم بعضی وقت از غیبت زنهای همسایه زنم ناراضی شدنش ممکن لیکن امروز که پیر شدیم دیگر پروایی هم ندارد. پدر و مادر چی میگفتن استاد؟ من از پدر 4 سالگیم به از پدر ماندگی نیکی مادرم تا 2011 سال همراه ما زندگی کردن. وقتی که من انستیتوت صنعت به داخل شدم و یا راست گپ کدام کسب انتخاب میکنید آدمی پیر اعتبارم نمیدادن لیکن وقتی که تمام کرده آمدم با کار کردم خیلی چقدر که معاش میگرفتم خانه میبردم زندگی میدیدیم و یا مسئله کاری من به اون یکم بار اعتبارم نمیدادند و اهمیت وای نمیکردن لیکن من یک چیز ناز میدونم وقتی که انستیتوت دانشکده تمام کردیم وقتی تقسیمات کار به من باید لنینگراد میرفتم خواندن دوام دادن و مادر به تلفن کردم که گفتن که من 4 سال توی انتظار بودم راحت با اکم طرف دور به نمیری اجازه ندادن و وقتی که وزارت برفتم که من همه خیلی از خانه مادر راضی نشدم گفتم که و یا گفتن که نباشد تاشکند بمیری تاشکند به خواندن تا دوامتی در همونجا مثال تحصیل میکنیم خیلی با نزد مادر با آمده گفتم مادر من تاشکند بفرستاندن برای خواندن و کار کردن گفتن که نه نمیری اونجا هم بعد وزارت برفته اون وقت مهربان نظرов وزیر بودند و همون سال دانشکده صنعت به رکتور شده بودن سرگئی نظرов بود شعبه کادرهای راهبرش وقتی که اونجا برفتم من گفتم که من تاشکند برفته نمیتونم گفتم که وای فعلش که گفت که نباشد ما توی پامیر به میفرستانیم کارو انا اونجا به کار میکنی باخ جوان ساده بودیم آمدم با مهربان نظرов نشون به در آمده گفتم استاد من پامیر بفرستان داستیان و یا برای کار بعد مهربان نظرов سرگئی نظرov به تلفن کرده گفتن که این آدم همه ولایت لیل نباد بفرستان خودش به موافق جای یافته کار کند اینجا آمدم بعد نو بفرستاندن. شما از همه نقشهایی که آفریدید کدامش به شما پسند بود؟
قریب که همه نقشا یکی من بسیار ناز می‌دیدم این نقشای مست آفریدن نقشای مست آفریدن من خیلی که میرزا عمر گفتن بعضی مردم میگوید که تو نوشیده میبروی می صحنه با من گفتم نه من صحنه نمی‌نوشم لیکن به هر حال همه چیزا بسیارتر معقول بود به من. سلامت باشید. تشکری زیاد به همه شما و این لحظه یک صحنه دیگر با هم تماشا میکنیم. مرحمت. همسایه او همسایه یه دقیقه ممکن می شما السلام علیکم همسایه جان ناز درست می‌بردم رحمت مرحمت نه وقت نیست همین وقت خانم مهمان آمدم همون دیگتون یک بار میدادید برای مهمان یک آشپزم یا پیاله چای نه رحمت حاضر من گرفتم از رحمت کامپیوتر رفت نمیدونم همون دیگتون بیار منم همسایه جون منم همین مهمانه که گسیل کردم در رو آوردم احتیام دیگه یا پیاله چای هزار رحمت خود از مهمان شما مایلش همسایه رحمت این از چی بود؟ دیگتون حامله دار بود است همین خانه با رفت و تولد کرد یا توبه کردم مبارک شود انیق رحمت دیگ درگل شد بو بید البته بله هم درک شد همسایه جان رحمت برای دیگ رحمت همسایه من همسایه خودی السلام علیکم سلام علیکم رحمت تشکر این باور میکنید حاضر خانه با مهمان آمد همین دیگتون یک بار دیگر میدادید با گفتم یکون چی پزم حاضر میتونم کامپیر رحمت دیگه اونجا کامپیر همسایه من دیر کردم کمک میبخشید روغن شیرین کار شده روغن دوشته هم مهمانه که گسیل کردم آوردم احتیام خب رحمت شما نوری دیده تو رحمت مایلش خوب همسایه؟ وایسی بروی ده بار همسایه سلام علیکم بیایید همسایه همسایه من نفهمیدم همسایه چیه نفهمیدی؟ دیگه یک روز بگفته گرفتید او یه هفته شد دیگه کنی او باید کامپیر جوغش من خورد اوی همسایه چی گویم آخر دیگتون مرد یا توبه کردم یکمین بار شدم که دیگه میمرد است گوش کنید او دیگه تولد کردگیشه دیدیدو او مردگیشه نوشونی دیدمی چی؟
ساعتی دیدار نزدیک است تو تصور نتوانی کرد. و فعالیت ایجادی شما بیش از 40 سال می شود و اگر گویم که شما یکی از حجم‌نگاران موفق ترین جمهوری هستید خطا نمی کنم و امروز در آسمان صنعت تاجیک جلوی از همه بیشتر دارید فکر می کنم. خب این لحظه که انجام برنامه ماست میخواستم آخر سخنی شما را دانسته باشم. چه گفتنی های در دل دارید؟ ما چیزی که از اول در اول گفتم باز یک بار دیگه میگویم ما مردم صنعتکار، مردم هنرمند، حجم‌نگار فقط با یک مقصد صحنه می آمدیم، صحنه میبراییم که با مردم کمتر باشد هم طبع خوش عطا کنیم. برای که بعضی وقت مردم از کار میبایند مانده میشن، همین وقتی که یک لحظه حجم میبینن طبعشان بالیده میگردد. من در کوچه ها بسیار آدم ها وا میخوردم که استاده میگفتن که رحمت شما با که همین شما هستید که ما یک کمتر بعد از کار مانده شده بیایم یک خنده میکنیم. چندین زنهای هم موسفیدای هم همین خیلی نیت مصلحت میدادن که یک جای کار کنیتون ایجاد کنیتون گفته. امروز من با مردم تاجیکستان عزیزمون فقط میخوام آباد باشم، خنده از لبانشان دور نگردد، خانهشان فقط یک تبسم باشد. من در بسیار جاها میگویم که مثلا خنده هم داروست، آدم را تبابت میکند. این از اول این گپ هست، لیکن یک ما حجم‌نگارا یک شعار هم داریم که خندید خندید و باز خندید. همین چقدر که میگم که خنده تمام وقتی که آدم از تحت دل میخندد تمام پیوندهای وجودش گشاده میشده است، عمرش هم دراز میشده است. برای من میخوام که مردم آباد باشند و در خانهشان فقط خنده و ویدا باشد. بینندگان عزیز و ارجمند، ساعت دیدار ما و شما اینجا به آخر میرسد. یادآور میشوم که مهمان برنامه ما بودند علوچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان، هنرپیشه تئاتر و کینو و همچنین کارگردان تئاتر خلقی شهر استراشن کریم جان غفورов. باری دیگر خوش آمدید. تمنا میکنیم که همیشه طبعتان خوش و گوارا باشد. خیر تا برنامه آینده.